دوستان عزیز، فرق است میان دعوت تبلیغ و سوی دین. امر بالمعروف و توهین و تحقیر کردن مسلمان، بی آبرو به عزت ساختن و ظلم کردن بالای فرد مسلمان. ما یکی امر بالمعروف داریم. دین مقدس اسلام، دین ما هر فرد مسلمان را مکلف ساخته تا در جامعه به مو اندازه طاقت و توانایی و تلاش خودش به سوی دین، به سوی مسیری درست دعوت تبلیغ بکنه. کسانی که اشتباه ها و خطاهای سر میدن یا به بیراه کشیده شدگیستن، اونا را دعوت بکنه، تبلیغ بکنه تا اینکه آنها به مسیری درست راهنمایی شوند. اما در زمان فعلی ما 95% از دعوت تبلیغ ها و یا دعوت کردن به سوی دین فرقی نداره با توهین و تحقیر کردن مسلمان، به آبرو و به عزت ساختن مسلمان و ظلم کردن بالای از اون. این ظلم کردن و توهین و تحقیر و به آبرو ساختن مسلمان شده دعوت به سوی دین. 95% از این دعوت تبلیغ ها چیزی نیست جز ترور شخصیت مسلمان، چیزی بیش نیست جز لطمه وارد کردن به کرامت انسانی و شخصیت یک فرد مسلمان و نامش هم میگذارن دعوت تبلیغ به سوی دین.